دخترکای خشروی ادشه برای شما میگونم. دخترکا خشرو کنین، دخترکا خشرو کنین، بزنین دوخی را بو کنین. وقتی 30,000 سامان اومد دنی ممین در شو کنین. جان و مادری عزیز خاکی پاتان شم. خوش آمدین مادر جانی عزیز. خاطر منوچهر جان میگوین یک تبریکی خیلی خیلی خرسندانه. انشالله خاطر مادر جان هر کی مادرش را دوست می‌دارد یک قرصکی بلند خاطر مادر جان. نور دیده تاج سر از شما گونست پدر جان عزیز. خاطر همه شما مادر عزیز یک سخن میکنم. مادر جان جان در تنی مردی به ادب لرزان ای. 100 جان بدهیم ادب خریم ارزان ای. ای به ادبی کسی به مقصد نرسه، زیرا که ادب تاج سری مردان ای. تویم ایدون اکشاد کنین اخی بخدای حافظا خوبم میخونم. مرا خدا حافظ کنه یکم شعر نمیخونم. تا این که طفل خواند و صاحب هنر شود، استاد مهربانی او خونی جگر شود. لعنتی کسی که پس از ختم مکتب از مهنت استاد خود بخبرش. شما استاد داره نداره؟ خفا بسین بس خانم گپ میزنم. سلام علیکم دوستان گرامی، مهمانان عالی قدر، خوش آمدید به خوشبختی منوچهر جان. بیایید از نام شما و شخصا از نام خودم، از نام اهل اویله اکای محمود، به همین حافظان خوشیله هم که بزن خان آبادی ما رو آباد میگیرند، من از سمندر جان جمعه خان جان، سمندر جان امینی، تو فرزند این زمینی، صنعت چقدر نگین است تو از همان نگینی. گل بپاشد در سر راهی شما، غم نیابد هیچگاه به درگاهی شما. در تلاشی گردباری سرد زندگی، خنده باشد دائما در لبانی همچون ماهی شما. پدر و مادر دامادی عزیز به نزد بلنگون نزدیک شوند. ایا مادر همیشه زنده باشی، همیشه با لبی پرخنده باشی. اگر بینی که عمرت کم بمانه، بگیر از عمر ما تا زنده باشی. منوچهر جان خواهی که خدا از تو خشنود شوه، سرمایه عمری تو هم از سود شوه. در بند رضای پدر و مادر باش، تا جمله گناهت بچه جان بود شوه. مادر گلروسی نازنین در همینجا حضور داشته باشد، مرحمت به نزد بلنگو نزدیک شود. ورزاب چی مقامی ارجمند داره، ورزاب چی مقامی ارجمند داره، زیبا سنمایی دل پسند داره. در پستی فرخار خنده نزن بیهوده، منوچهر دلیری سربلند داره. مادر به هوس بچم توی کنم، مانم بر تخت رنگ گل بوش کنم. روزی انتظار بوده ای مادر امروز فرا رسید. همه جان و جانان در این خاندان، همه فیض احسان در این خاندان، به تبریک توی شما آمدیم همه از دل و جان بر این خاندان. منوچهر جان 10 بار بگفتمت که 9 یار نگی، ای 8 بگذر دامنی 7 یار نگی. اندر 6 و 5 4 3 نیست وفا، 2 هم بگذار دامنی 1 یار بگی. بعد بلوگرها بسیار شوخی میکنن منوچهر جان یک زنه بزنه، 2 زنه صاحب زنه، 5 زنه 3 زنه حرکت برای 4 زنه. یا همش یه هزل شوخیان. کسی که 1 زن داره حالش سبک جوره، کسی که 2 زن داره مرغی لپک جوره، جای خوابش بالای بام بالای تپک جوره، اوقات شربای خنک جاگش تنک جوره. اگر عقلت برسه دودر به 1 زن بزی، اگر عقلت برسه دودر به 1 زن بگی. خوشبخت کسی که زن 1 بار گرفت، خوشبخت کسی که زن 1 بار گرفت، شایسته مرد زن وفادار گرفت. نامرد مرده که شکر فرزنداش نکرد، بدبخت او مرده که زن به تکرار گرفت. لعنتی کسی خیانت یار کنه، به یاری خودش ستمی بسیار کنه.